Scorpion lost my trust. That is not justice. Round 1. Fight. کاراکتری که بدون هیچ برنامه قبلی به بازی اضافه شد، اما حضور تاریکش به قدری روشن بود که در ادامه براش پیش زمینه داستانی چیدن و حالا تبدیل به یکی از مرموزترین و در عین حال محبوب ترین کاراکترهای سری مورتال کامبت شده. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جذاب درباره کاراکتر نوب سایبات. نوب سایبات اولین بار تو مورتال کامبت 2 به عنوان یک کاراکتر مخفی غیر قابل بازی معرفی شد، درست مثل رپتایل تو بازی مورتال کامبت 1 که اونم یک کاراکتر مخفی بود. نوب سایبات کنار جید و اسموک تو مورتال کامبت 2 در جریان یه مبارزه مخفی معرفی میشن. جالبه که مدل نوب سایبات همون مدل کاراکتر ساب زیرو بوده که کلاً سیاهش کرده بودن و در عین حال میتونسته از نیزه اسکورپیون هم استفاده کنه. باز کردن مبارزه با نوب سایبات نسبت به بقیه مبارزه‌های مخفی خیلی هم سخت نبود. تنها کاری که باید میکردین این بود که تو حالت 2 نفره 50 تا مبارزه رو میبردین. البته تو نسخه سگا جنسیس بازی این کار رو راحت تر کردن و فقط لازم بود 25 تا مبارزه رو ببرین، ولی به هر حال اینجوری بود که نوب سایبات تو مورتال کامبت 2 معرفی شد. مورتال کامبت 2 در واقع روی کاغذ اولین حضور نوب سایبات تو فرانچایز نیست. بعدن تو بازی‌های بعدی مورتال کامبت، مخصوصا مورتال کامبت دیسپشن، معلوم شد که این اصلا اولین حضورش نبوده. اصل قضیه اینه که نوب سایبات همون ساب زیروی اولی است که تو اولین مورتال کامبت توسط اسکورپیون کشته میشه. اسمش بیهان بوده و برادر بزرگتر ساب زیرو. بعد از اینکه ساب زیرو تو اولین تورنمنت توسط اسکورپیون کشته میشه، روحش به اعماق قلمرو ندررلم سقوط میکنه و اونجا دوباره متولد میشه، درست مثل اسکورپیون تو خط زمانی جدید. البته قبل از مورتال کامبت 1 که به تازگی منتشر شده، کوانچی پشت این تولد دوباره نوب سایبات بوده، اما تو خط زمانی قدیمی هیچ وقت مشخص نشد که کی نوب رو زنده کرده. البته بازم خیلی محتمل به نظر میرسه که کار کوانچی بوده باشه، فقط هیچ وقت مستقیم گفته نشده. به هر حال نکته اصلی اینه که نوب سایبات همون ساب زیروی اصلیه، یعنی بیهان. شاید واسه همینه که تو مبارزه مخفی مورتال کامبت 2 نوب سایبات دقیقاً همون ساب زیروه، فقط به شکل سایه. تو بازی مورتال کامبت 3 هم نوب سایبات دوباره به عنوان یک کاراکتر مخفی غیر قابل بازی حضور داره، ولی این بار چون تو بازی نینجایی وجود نداشته، نوب سایبات یه مدل سیاه شده از کاراکتر کینوه و میتونه تمام حرکات کینو رو انجام بده، با این تفاوت که نوب سایبات خیلی سریع‌تره. نوب سایبات تو اولتیمیت مورتال کامبت 3 هم حضور داره، ولی این دفعه به جای کینوی سیاه شده یه نینجای سیاه واقعیه. تو نسخه های سوپر نینتندو و جنسیس بازی، نوب سایبات از همون اول به عنوان یه شخصیت قابل بازی در دسترسه و در واقع این اولین حضور نوب سایبات به عنوان یه شخصیت قابل بازی تو کل مجموعه است. بهش یه سری حرکت‌های مخصوص خودش هم دادن، مثل همون حرکت ضربه با تلپورت که تو بازی‌های بعدی خیلی معروف شد، ولی تا بازی مورتال کامبت تریلوجی بهش فیتالیتی اختصاص داده نشد. نوب سایبات تو مورتال کامبت تریلوجی هم حضور داره، ولی تو نسخه های کنسولی به عنوان یه شخصیت باز شدنی یا آنلاکبل اضافه میشه. قرار بود از همون اول بشه باهاش بازی کرد، ولی بعدن ردش کردن و به جاش رایکو رو گذاشتن که در واقع با دستکاری کردن طراحی نوب ساخته شده. جالبه که نوب سایبات رو با تموم کردن بازی با کاراکتر رایکو میشه باز کرد. نوب سایبات تو این بازی حرکات مخصوص خودش رو نداره و به جاش از حرکات مخصوص بقیه شخصیت‌ها استفاده میکنه، ولی یه سلاح منحصر به فرد داسمانند بهش دادن. بازی مورتال کامبت 9 که تو سال 2011 منتشر شد، آخرین بازی بود که میشد با نوب سایبات مبارزه مخفی انجام داد. البته بازم میشد باهاش تو بخش اصلی بازی مبارزه کرد. برای اینکه بتونین با نوب سایبات مخفی بجنگین، اول باید تو حالت آرکید تو استیج کلیسا یا کاتیدرال باشین. اونجا تو پس زمینه یه احتمالی هست که نوب سایبات رو ببینین که کنار محراب سمت راست ایستاده. این کاملا شانسیه و معلوم نیست هر دفعه اونجا باشه یا نه، ولی اگه دیدینش فقط کافیه اون مبارزه رو بدون اینکه بلاک یا دفاع کنین ببرین. اون وقت میتونین با یه نوب سایبات با اسکین کلاسیک مبارزه کنید. از نظر قدرت از شخصیت‌های معمولی قوی‌تره و فقط یه حرکت به اسم پورتال اسلم داره که خیلی هم ازش استفاده میکنه. این آخرین حضور مخفی نوب سایبات تو مجموعه مورتال کامبت و کلا تو مورتال کامبت 10 هم نوب سایبات حضور نداره.
اما اینکه چرا اسمش نوب سایبات شد دلیل خاصی پشتش نیست. در واقع اسم نوب سایبات ترکیبی از بون و تبایاس به شکل برعکسه که به ترتیب اشاره به ادبون و جان تبایاس سازنده های بازی داره. یه شایعه وجود داشت که بعد از اینکه جان تبایاس شرکت رو ترک کرد اسم نوب سایبات رو فقط به نوب کوتاه کردن، چون تو بازی‌های بعدی اسم بالای نوار سلامتیش فقط نوب رو نشون میداد و دیگه خبری از سایبات نبود. حتی برای اینکه جای خالی سایبات رو پر کنن نوب اسموک رو معرفی کردن، اما این شایعه کاملا رد شد و نوب همچنان با اسم کاملش شناخته میشه. سال 1997 بازی مورتال کامبت متالوجیز ساب زیرو منتشر شد. این بازی نه تنها آخرین بازی دو بعدی مورتال کامبت قبل از ورود کاملشون به دنیای سه بعدی بود، بلکه اولین بازی بود که بیهان رو از زمان اولین مورتال کامبت به عنوان ساب زیرو نشون میداد. بعد از این بازی دیگه بیهان رو به عنوان ساب زیرو نمیدیدیم تا اینکه کل فرانچایز رو در سال 2011 ریبوت کردن. داستان بازی قبل از اولین مورتال کامبت اتفاق میفته و رابطه ساب زیرو و اسکورپین، معرفی شخصیت‌های مثل کوانچی، شیناک و همچنین تصویر خوبی از بیهان قبل از تبدیل شدنش به نوب سایبات رو بهمون نشون میده. دلیل اینکه دو کاراکتر نوب سایبات و اسموک رو تو بازی مورتال کامبت دیسپشن به صورت زوج دو نفره میشه انتخابشون کرد اینه که ظاهرا نوب بعد از مرگ شاوکان به دست اتحاد مرگبار یا ددلی الاینس بدن از کار افتاده اسموک رو تو قلعه شاوکان پیدا میکنه و در ادامه بدن اسموک رو دوباره به کار میندازه و طوری برنامه ریزیش میکنه که مطیع دستورات نوب باشه. نوب نقشه میکشه تا با استفاده از بدن رباتی اسموک به عنوان یه نمونه اولیه یه ارتش رباتیک از قاتل‌ها بسازه. البته تو بازی بعدی یعنی آرماگدن این زوج از هم جدا شدن. وقتی نوب سایبات رو اول ساختن براش داستان خاصی در نظر نگرفته بودن، پس میشه حدس زد که سازنده ها از همون اول قصد نداشتن اونو برادر بزرگتر ساب زیرو معرفی کنن، بلکه یه ریت یا موجود شیطانی از قلمروی ندررلم بوده. اما اینکه نوب سایبات دقیقاً چیه میشه گفت یه ریت محسوب میشه که مثل همون روننت های انتقامجو به حساب میاد، با این تفاوت که ریت ها ویژگی های خاص خودشونو دارن. مثال های دیگه از ریت ها اسکورپین و سیندل هستن، در حالی که شخصیت های مثل اسموک و کنگلا تو مورتال کامبت 10 همون روننت های معمولی به حساب میان. برگردیم به سال 2011 زمانی که مورتال کامبت 9 منتشر شد. یکی از طرفدارا تو توییتر از ادبون پرسید که چرا 2 تا نوب تو بازی حضور داره. ادبون هم پاسخ داد که اینا 2 نفر نیستن. نوب اسم شخصیت اصلیه و سایبات اسم سایه اونه که یه کپی ازشه. درست مثل رپتایل، نوب سایبات هم تو بازی‌های اولیه خون قرمز داشت، اما از مورتال کامبت دیسپشن به بعد نوب سایبات خونش سیاه رنگ میشه. جالبه که بدونین نوب سایبات تو دومین فیلم مورتال کامبت حضور داره. البته حضورش خیلی کوتاهه. تو قسمتی از فیلم ارمک نوب سایبات رو از قفسه سینه‌اش بیرون میاره و شروع به مبارزه میکنه. تو مبارزه مخفی که در بازی مورتال کامبت 2 با نوب سایبات انجام میدین، اگه ازش شکست بخورین گوینده بازی یه چیز دیگه میگه و به جای اینکه اسم نوب سایبات رو به عنوان برنده بگه یهو صدای معروف توستی رو میشنوین. تو مبارزه مخفی مورتال کامبت 3 اگه از نوب سایبات شکست بخورین شاوکان میگه که در واقع اشاره‌ای به کلمه نوب که به پلیرای مبتدی و ناشی گفته میشه. تو پایان مربوط به نوب سایبات در بازی مورتال کامبت 11 وقتی نوب سایبات کرانیکا رو میکشه میگه تبدیل به مرگ شدم، ویرانگر دنیاها. این عبارت در واقع همون شعریه که اوپنهایمر با خودش زمزمه میکرده. نینجایی که یخ پرتاب میکنه، بازیگری که عکسشو برای هوادارا امضا میکنه، یا پلیسی که با یه فوت طرفشو به خاکستر تبدیل میکنه. خیلی‌ها دوست دارن بدونن که اصلا قضیه چی بوده که این همه آدم و موجود عجیب و غریب اینطوری به جون هم افتادن و حسابی از خجالت هم در میان. سلام، اینجا بازی پلاته و از این ویدیو میخوایم داستان کامل مجموعه مورتال کامبت رو به طور دقیق و قدم به قدم شروع کنیم.